مم. سلام دوستان عزیز، خوش آمدین به یکی از برنامه نو. خدا کنه همه‌تان جور صحتمند باشین. امروز به هر یکی از مشهورترین غذاهای افغانستان که شوله قربندی است تیار میکنم و همچنان یکی از دوست ما رامش فتا خواهش کرده بودن که در یکی از برنامه شوله قربندی تیار کو که خودم هم زیادی شوله را خوش دارم. براتان امروز تیار میکنم که شما را هم خدا کنه که خوشتان بیاید. و این شولک است تا چسبوک است، بسیار تند است و در سرش گوشت گوسفند استفاده میشه. دوستا 2 گیلاس برنج شورایی را قبلا تر کرده موندیم. هر قدر که وقتتر تر کنید مزه‌دارتر میآید. 1 گیلاس ماش، 1 کیلو گوشت گوسفند گرفتیم، 4 عدد پیاز، مقدار از مرچ تند و 1 قوزه سیر گرفتیم. البته نیم قوزه‌اش در گوشت مندازم و 1 چند عدد رومی و مسالجات براتان نشان میدم که چی است. نمک، تخم گشنیز، زردچوبه، زیره، مرچ سرخ و گرم مساله. دوستا بخیر شروع میکنم در توته کردن. اول از پیاز شروع میکنم. من 4 تا پیاز مندازم در 1 کیلو گوشت. هر قدر که پیازتان زیادتر باشه مزه‌دارتر میآید. دیگه بازم شما اگه کمتر استفاده میکردین 3 تا پیاز یا 2 تا پیاز اگه پیاز کلان داشتین، مثلا اگه هر قدر پیازش زیاد باشه مزه‌دارتر میآید. دوستا پیاز توته کردم. دیگه آل دیگ بخار میارم که پیاز در دیگ بخار سرخ کنم و آل روغن مندازم. 1 کیلو گوشت گرفتیم. به حساب نیم گیلاس چایخوری روغن انداختم که گوشت سیدش سرخ شود. منتظر می باشم که کمک سرخ شود و می بانم که کمک پیاز که سرخ شد بالا سرش سیر علاوه میکنم. بالا سیر توته میکنم. 6 دندانه سیر گرفتیم. وال دوستا 5-6 دقیقه شد که کمک پیاز سرخ شد. حالا سرش سیر مندازم. میبانم که سیرم کمک سرخ شود. دوستا پیاز کمک سرخ شد، سیرم هم رایش است. حالا گوشت علاوه میکنم. به مدت 15 دقیقه خوب سرخش میکنم. در ظرف 15 دقیقه خوب سرخ میشه. دوستا 10 دقیقه گذشت، کمک سرخ شده. اگر 5 دقیقه دیگه میبینم که سرخ شود. بعد باز مسالجات علاوه میکنم. دوستا 15 دقیقه گذشت، گوشت خوب سرخ شد. دیگه آل نمک علاوه میکنم. تخم گشنیز. تخم گشنیز تانه کم زیاد برتین مزه‌دارتر میآید. زردچوبه و 1 قاشق چایخوری زیره. زیاد کسا زیره استفاده نمیکنن اما من همیشه کمک میپرتم، بسیار مزه‌دار میآید. و 1 قاشق چایخوری مرچ سرخ. اگه نمیخواستین تند باشه اضافه نکنین، مقصد من زیاد تند خوش دارم. دیگه شوله قربندی باید تند باشه، از او خاطر خوب تند تیار میکنم. و در آخر گرم مساله اضافه میکنم. بعض کسا عوض گرم مساله، البته زیاد کسا چی استفاده میکنن، مرچ سیاه. اما ما هیچ وقت مرچ سیاه استفاده نکردیم و می طریقی که پخته کردیم بسیار زیاد مزه‌دار بوده و دوستا فامیل هر کس که آمده زیاد خوش کرده و هر کس که آمده خورده اون نشته کنه که چه قسم مزهش بود، از خاطر که کلگی زیاد خوش کرده بود. دیگه حالا اون کسایی که خوش کرده بود خوششان آمده بود همیشه تعریف میکردن. دیگه امروز اینه برشان تیار کردم. باز میتونن بخیر در خانه جور کنن. 1 3-4 دقیقه واره شورش داده میرم که
مساله نسوزه خوب کمک سرخ شه یک 3-4 دقیقه. و حالا که مساله هم کمک سرخ شد دیگه رومی توتا میکنم، مرچ تازه را علاوه میکنم، باز میبانم در بخار که گوشت نرم شوه. دوستا بعد از این که ماندم کمک مساله سرخ شوه دیگه آل رومی را اضافه میکنم. کل مزه شوله قربندی دیست که می پیاز و رومی زیاد باشه، پیاز هم زیاد نباشه، مقصد رومی زیاد باشه مزه دار میایه. دیگه از او خاطر کوشش کنین که پیاز رومی کم خوب زیاد باشه. همراه مرچ تازه باز بسیار مزه دار میشه. من میشه زیاد مندازم. کسایی که خوششان آمده که چراغ مزه دار است، رازش این است که پیاز زیاد مندازم و رومی را زیاد مندازم. چهار تا رومی های خوب کلان کلانه اضافه کردم. رومی را اضافه کردم و آله یک چند تا مرچ تازه را توتا میکنم. و نظر به دل خودتان است که چقدر میخواین مرچ اضافه کنین. من میخوایم بسیار زیاد تند باشه، از او خاطر مرچ خشک انداختم و حالا مرچ تازه مندازم. مرچ تازه ضروری است بخاطر که طعم غذا را با وجود از این که تند میسازه، طعم گوشت هم بسیار مزه دار میسازه. دیگه توتا میکنم. حالا یک کمک سراب اضافه میکنم. میبانم که سرخ شوه. دوستا حالا مواد آماده شد، کل رومی هم سرخ شد. دیگه 2 گیلاس آب میندازم و به مدت 20 دقیقه بخار میتم تا گوشت نرم شوه. اون نظر به دیگه بخار شماست که در چند دقیقه نرم میکنه. در دیگه بخار از ما که است در ظرف 20 دقیقه نرم میشه. دیگه تا پسان دوستا گوشت ماندم که نرم شد در درجه پخش. هر قدر که در درجه حرارت کمتر گوشت نرم شد اما مزهش بیشتر می باشه. دیگه حال بخیر شروع میکنم که شوله را تیار کنیم. یک دیگه گرفتم اینجا ماندم. دیگه در قدم اول روغن را مندازم، پیاز سرخ میکنم، حالا روغن را اضافه میکنم. باشه که سرک شواز کنم. بعد از روغن خوب یک 3 دانه پیاز کلان گرفتیم. حالا دوستان اگه یک پیاز زیاد انداختی، رومی را زیاد انداختی، کل این مزه شوله دینمی است که باید پیازش خوب زیاد باشه و رومی زیاد باشه. و رومی هم اینا گرفتیم. خیر کلش اضافه میکنم. مقصد کل گپ شوله دمیسته که باید رومیش زیاد باشه. چرا خنده میکنی؟ گفتی دیگه بفهمیدم تاکید کردی. خب از خاطر که منال کس نگویه که چرا رومی زیاد، از خاطر ما کسایی که شوله پخته کرده دیدیم که مثلا پیاز شکم انداختن رومی را، از اون خاطر باید رومیش زیاد باشه. کل مزه شوله در رومیش است. فهمیدی فریدین جان؟ الله بخیر پیاز توتا میکنم. والا فعلا یگانه کسی که از این شوله خورده فریدین جان است. حالا بگو که چطور بود مزهش. و راستی پدر جان که از کانادا آمده بود، پدر جان فریدون جان تقریبا 1 ماه بودن. 1 ماه هر رقم غذا برشان پخته کردیم. اصلا ما پخته کردم، فریدون جان 1 دفعه یا 2 دفعه پخته کرد. باز از کل غذا کرده پدر جان امی شوله ما زیاد خوش کرده بود. آشپزی مرا. فریدون جان 1-2 دفعه آشپزی کرد. باز پدر جان گفت بچه‌م چی گفتن؟ گفت بچه‌م و یاد اومد گفت بچه‌م اگه ات آشپزی میکنی دیگه آشپزی نکن. دیگه از او خاطر پدر جان شوله را بسیار زیاد خوش کرده بود و همیشه که امروز گپ بزنه یاد میکنه. دیگه حالا اینا رسیپیش شیر کردم. باز میتونن که کسی که در خانه بود با پدر جان پخته کنن شوله مورد علاقه شما. پیازم اندازم.
و تا که پیاز سرخ شود یک 3 دانه سیره توتا میکنم. سیرم علاوه کردم. باز سیره میبونم که سرخ شود. دیگه آله رومیا را کلشه توتا میکنم. آله رومی را اضافه میکنم. و منتظر آل می باشم که رومی سرخ شود. تا او وقت یک 4 دانه مرچ تازه گرفتیم دیگه میده میکنم. و نظر به دل خودتان است که چقدر میخواین تند باشه. مقصد خو شوله باید تند باشه، اما تند تیز که نباشه باز مزه نمیده. حالا مرچ سبز اضافه میکنم. و حالا مسالجات، امو مسالجات که در گوشت انداخته بودم امو را پس کم کم در شوله اندازم. نمک در که در تفت غذا نمک چی شده نم گرفته. اوکی. نمک انداختم. تخم گشنیز، 2 قاشق چایخوری زردچوبه، 1 قاشق چایخوری زیره و 2 قاشق چایخوری گرم مساله. اگه کس نمیخواست گرم مساله پرته، اگه نبود در خانه یا یگان زیاد کسا مرچ چی میندازن؟ مرچ سیاه. از او خاطر عوض گرم مساله مرچ سیاه پرتین. ما همیشه امرای گرم مساله که پخته کردیم زیاد مزه‌دار بوده. دیگه از او خاطر ما هیچ ترای نکردیم که امرای مرچ سیاه چه قسم میایه. از خاطر که امرای ازوی بسیار زیاد مزه‌دار میایه. شما میتونین که عوض مرچ سیاه گرم مساله پرتین. دوستا حالا خوب مواد سر روغن آمد. حالا ماش علاوه میکنم. یک گیلاس ماش گرفته بودم. و حال کمک او مندازم. میبانم که 20 دقیقه ماش نرم شوه. البته 100% باید نرم نشه، 50% نرم شوه. باز 50% دیگه همراه برنج نرم میشه. چیریش معلوم میشه که مزهش چه قسم است. و حالا 1 گیلاس هوا اضافه میکنم. میبانم به مدت 20 دقیقه در درجه متوسط که ماش نرم شوه. و حال دوستا ماش چک کردم 50% نرم شده بود. 50% دیگه همراه برنج نرم میشه. دیگه برنج مندازم. و حالا در یک جک او میگیرم مندازم که من نیم لیتر او گرفتیم. اول نیم لیتر او اضافه میکنم. باز مقصد هر 10 دقیقه بعد چک میکنم که چقدر نرم شده او ضرورت داره یا نداره. اول نیم لیتر آب اضافه کردم. دیگه اول میبانم میشه که برنج نرم شوه. و تا وقت که برنج نرم میشه یک چند کامنت های شما را میخوانم. فضیله امین نشته کردن: به به شکوفه جان خواهر گلم، این ران مرهای طلایی را که بریان کردی حتما برای فامیلم آرمان جان، حدیث جان و ادیب جان که پسرانم هستن میپزم و نوش جان میکنیم. تشکر فضیله جان از کامنت قندتان. روی پسران تا طرف ما ببوسین. خدا کنه که خوشتان آمده باشه. حتما تیار کنین، بسیار زیاد مزه‌دار بود. کامنت بعدی از نایلا جان است. نشته کردن: ماشاءالله خانم با سلیقه، موفق باشی و ناگفته نماند که در پوشیدن کالا هم زیاد با سلیقه هستی. تشکر بسیار زیاد نایلا جان. کامنت بعدی است از فرهادین خورم: تشکر شکوفه جان، همیشه برنامه‌های دلچسب و آموزنده را می‌بینیم و از آنها می‌آموزیم و مستفید می‌شویم. آرزومندم همیشه موفق و صحتمند باشین. تشکر بسیار زیاد از کامنت بسیار خوبتان.
خوشحال هستم که برنامه های ما میبینین، بینندهش هستین. تشکر بسیار زیاد. کامنت بعدی از صفرا خورم. سلام شکوفا جان قند و مقبول، باز هم یک ویدیوی زیبا برایت صحتمندی و موفقیت آرزو دارم. نام خدا نوها جان چقدر قندول و شیرین و دوست داشتنی شده. تشکر بسیار زیاد از کامنت شیرینتان. کامنت بعدی است از آرزو SPS. به به، واقعا که خیلی خوب و خوشمزه معلوم میشد. انشالله حتما یک بار امتحان میکنم. یک دفعه برنج ببینم که چقدر نرم شده و چقدر او ضرورت داره. و نگفته نمونه برتان بگویم که ما که پخته میکنم، ما اقسم میکنم که او زیاد پرتم با سرش بسته کنم، یک دفعه بگویم پخته شوه. کم که اضافه کردم، باز کم چک میکنم که چقدر نرم شده. باز از او خاطر همیشه شور میتم و از امو خاطر هم کمک قسم شوله پخته کردن وقت در بر میگیره که من بالای سرش استاد میباشم. زود چک میکنم او اضافه میکنم که چقدر او ضرورت داره. از او خاطر کمک وقت میگیره و دیدم کمک سخت بود، او ضرورت داشت. از او خاطر کمک او دگاه مندازم، میبانم که نرم شوه. و شما میتونین که هر 10 دقیقات یک دفعه چک کنین. من خب به این طریقه پخته میکنم دیگه. باز 10 دقیقات چک میکنم که نرم شده یا نه. اگه نرم نشده بود دیگه آب اضافه میکنم تا که بفهمم که نرم شده. دوستا حال 85% نرم شده دیگه. حالا یک 20 دقیقه ددم میبانم. مستخیر شوله آماده است. به درجه بسیار پخش میبانم و گوشتم بکنم نشان میکنم آماده شده. چه خوب رنگ مقبول به خود گرفته و دمی چند دقیقه که برنج شوله رو دم میتم. اینی مچکای تنده در گوشت مندازم. در 5 دقیقه یا 10 دقیقه میبانم که مچکا کمک نرم شده. بخیر دیگه آماده شد. خوش بویش کل خانه را گرفته. از ایش ببینیم چطور است. بسم الله گفته بکشم. بسم الله. گشنه شدی فریدون جان؟ بسیار زیاد. بوشم بسیار خوشایند است. مزهش هم خوشایند است، مطمئن هستم. نوح جان ماما میخوری؟ بگو بله. حال بعد تیار میکنم. اوکی؟ گوشت بویش بسیار خوش است. کل خانه رو بوی گرفت. حالا خودم چیز تعریف نمیکنم باز ما تعریف کنیم. بله. و کسایی که خورده هم از این شوله و هم کامنت کنن که چطور بود که خورده بودن، چون قبلا پخته کردیم. یکان کسا خوردن. شاید داری. شایدار هستی. شایدی بتین یادتان نره. یا منتظر شایدی کلتان می باشم. بله دیگه ناله دیگه خب پخته کردم. من منتظر شایدا می باشم. کمک گشنیزم پاش میتم.
هم به خاطر طعمش هم به خاطر مقبولیش. مشکله. گوشت رو میبینین چقدر خوب نرم شده، از استخوان جدا میشه. بسیار زیاد مزه‌دار شده، دور از دلتان. واو، یکی از ریسیپی های است که کلگی زیاد خوش کرده به حد اندازه. تا یگان تا گفت که از قبلی هم کرده مزه‌دارتر است همین شوله. دیگه من تعریف نمیکنم، به خیر اون خودتان در خانه ترای کنین، باز مزه‌ش هم میبینین بسیار زیاد خوشمزه است. دیگه اون کسایی که خوردن نوشته کنن، چون یک رقم همیشه تیار کردیم، تغییرات نامده. دوستا اگر رسیپی خوشتان آمده بود، اگر از برنامه خوشتان آمده باشه، یادتان نره که سابسکرایب کنین که برنامه بعدی برتان بیاید. دیگه تا برنامه بعدی، خداحافظ. Bite? I kiss on the mouth. Kiss on the mouth, okay? Okay, Liam John. Oh. One more آفرین. time. Ojo. Manuel, Liam John, Miti. I'm full. Are you full? Yeah. And kiss you. on the mouth. Thank I love you, Manojan and Padajan. Kiss my heart. Uh-uh. Like and subscribe. Like and subscribe. Thanks for watching.